سلطان ابراهیم ادهم یکی از اولیای خداست. شخصی آمد پیشش که ای دوست خدا، سوال دارم، جواب سوالم را بدهید یا مرا نصیحت کنید و برای من پند و اندرز بیان کنید و مرا متوجه بسازید. حضرت ابراهیم ابن ادهم گفتن چی مشکلی داری؟ گفت که من نفسم مرا به سوی گناه می کشاند، نفسم مرا عادت به گناه داده و گناه می کنم، مرا نصیحت کن. حضرت سلطان ابراهیم ادهم چی زیبا می فرمایند که ای انسان، حالا که تو عادت به گناه و معصیت کردی متوجه باش، گناه بکن اما به چند شرط، یعنی 5 شرط را بیان می کنند. حالا هر کس دوست داره که گناه بکنه با این 5 شرط. این شخص گفت که ای اولیای خدا بگو این 5 شرط چگونه شرطایی است برای من بیان کن. گفت فقط گناه کن با چند شرط. شرط اول اینه وقتی که میخواستی گناه کنی برو در جای گناه کن که خدا تو را نبیند. به جای گناه و معصیت کن که خدا تو را نبیند. اجازه داری برو گناه کن اما به جای گناه کن که خدا نبیند. ای گفت سبحان الله، آیا این امکان دارد که به جای گناه کنم که خدا نبیند؟ گفت وقتی که امکان ندارد از پدر خود میشرمی، از برادر بزرگ خود میشرمی، از اقوام و خویشاوندان خود میشرمی، او خدایی که با همه عظمت و بزرگی تو را میبیند آیا نمیشرمی؟ آیا شرم نمی کنی؟ شرط دوم را بشنو. زمانی که گناه و معصیت برای تو آماده شد در جای گناه کن که ملک خدا و زمین خدا نباشد. برو جای گناه کن که از خدا نباشد. گفت سبحان الله، هر جا برم مال خداست، هر زمینی قرار بگیرم زمین خداست. گفت پس چگونه میخواهی گناه بکنی؟ اگر چنین جای پیدا کردی برو گناه بکن. شرط سوم وقتی که میخواستی گناه کنی از روزی پروردگار نخور، از او خوردنی و نوشیدنی و آب و غذایی که خدا برای تو داده نخور. گفت سبحان الله، هرچی من میخورم و مینوشم همه از خداست. شرط چهارم گفت زمانی که میخواستی گناه بکنی با این شرط گناه بکنی یادتو بیایه که به صحرای محشر فرشتگان عذاب تو را گرفتن و به طرف جهنم میکشانند. خود را از چنگال او فرشتگان نجات بده. گفت سبحان الله، من طاقت و قوت و قدرت فرشتگان را دارم. گفت پس وقتی که قوت و قدرت فرشتگان را نداری چرا گناه میکنی؟ شرط پنجم اگر گناه میکنی به چند شرط گناه کن. شرط پنجم این است وقتی که نامه اعمال تو را به صحرای محشر به دست تو دادن و برای تو گفتن که تو این گناه و معصیت را کردی، آنجا انکار بکن و بگو من نکردم. آنجا انکار بکن، آنجایی که و تشهد ارجلهم بما کانوا یکسبون. به صحرای محشر زبان میگوید که من گناه نکردم. این زبان آماده میشه میگه من گناه نکردم. الیوم نختم علی افواههم، در روز قیامت روزیه که بر این دهن مهر نهاده میشه. الیوم نختم علی افواههم و تکلمنا ایدیهم و تشهد ارجلهم. این دست شهادت میدهد که تو چنین گناهی نکردی. و تشهد ارجلهم، پا شهادت میدهد که آیا چنین گناهی نکردی. الیوم نختم، امروز دهن حرف نمیزند. اگر میتوانی در صحرای محشر انکار کنی بگی خدایا من گناه نکردم، امروز گناه کن. سروران عزیز و بزرگوار، قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله. همه ما گناهکاریم.